هیات‌های آمریکایی و ایرانی به همراه 4 کشور دیگری که در برجام بودند، همگی در وین هستند. هدف رسیدن به نقطه‌ای برای شروع گفتگو بین هیات‌های ایرانی و آمریکایی است که فعلا می‌گویند نمی‌خواهند سر یک میز بنشینند. دولت‌های اروپایی در میانه چه نقشی می‌توانند ایفا کنند و چرا دولت ایران و دولت آمریکا تحت فشار هستند که مذاکره مستقیم نکنند؟ سلام بر شما و خوش آمدید به صفحه 2. سیاست فشار حداکثری که در دوره دونالد ترامپ تنها شیوه برخورد با ایران برای بازگرداندنش به میز مذاکره عنوان می‌شد، به گفته نماینده ویژه دولت جدید ایالات متحده در امور ایران شکست خورده. علی‌رغم این نگرش، باز هم رابرت مالی که در رأس هیئتی در وین به سر می‌برد، با تیم مذاکره کننده ایران دور یک میز نمی‌نشیند. نه ایرانی ها می خواهند مستقیم وارد این گفتگو شوند، نه آمریکایی ها، در حالی که تقریبا همه می دانند در نهایت این دو باید به هم به توافق برسند تا سایرین هم همراه شوند. نقش اروپا که در سالهای گذشته از طرف ایران به انفعال متهم شده بود، آیا تغییری کرده؟ اساسا تا کجا دو طرف از سوی تندرویان داخلی خودشان تحت فشارند و می توانند در این مذاکرات به سمتی بروند که دست کم نقطه شروع تلقی شود؟ در برنامه امروز در این باره بیشتر صحبت میکنیم با مهران براتی، تحلیلگر روابط بین الملل به ویژه در حوزه اتمی از برلین، همینطور حسن اسدی زیدآبادی، تحلیلگر مسائل سیاسی که از تهران همراه ماست، و اینجا در استودیو همکارم کسری ناجی که لحظه به لحظه خبرها رو دنبال میکنه، معمولا همه خبرهای مربوط به پرونده هستی و امروز رو هم دنبال کرده. آخرین خبرها چی هست؟ خبرها اینه که نشستشون تمام شد، حدود یک ساعت و نیم طول کشید. نشست سیاسی ایران و 4+1 بود که میخواستن صحبت کنن چگونه ایران و آمریکا برگردن به تعهداتشون در برجام. آن طرف خیابون در یک هتل دیگه هیئت آمریکایی هست و برنامه اینه که این مذاکرات غیر مستقیم باشه و مسئول مذاکرات که هماهنگ کننده است از طرف اتحادیه اروپا، اون به اصطلاح پادرمیانی کنه این ور هتل و اون طرف هتل، بتونه بره و بیاد و بین دو طرف بتونه مسائل رو حل کنه. آن چیزی که تصمیم گرفتن این بود که بعد از اون، در اون جلسه یک ساعته تصمیم گرفتن که دو گروه کاری ایجاد کنن از کارشناسان که برگشت ایران به تعهداتش در چارچوب برجام رو بررسی کنند و ببینن چه قدم‌های ایران باید برداره، و گروه کار دوم که ببینن آمریکا چگونه باید این تحریم‌هایی رو که علیه ایران گذاشته برداره و برگرده به برجام. بنابراین دو گروه کاری کارشون رو همون بعد از ظهر شروع کردن در واقع، و حالا هم آخرین خبرها که آمدم اینجا این بود که قرار جلسه بعدی این دو گروه کارشناسی روز جمعه برگزار بشه، باز هم در وین. همه اسما جدید هستن، من هر کدومو چک میکردم، خیلی از این چهره های جدید سیاست کشورهای مختلف رو نمیشناختم، ولی به نظر میرسه که دوباره یک ماراتون دیگه برای مذاکرات شروع شده. نه، برنامه اینه در واقع، و اگرچه طرف ایرانی امیدواره که این مذاکرات هر چه زودتر حل بشه و آمریکا تحریمش رو برداره، برای ایران آنطوری که آیت الله خامنه ای رهبر ایران دستور داده به هیئت اینه که اولا مذاکره مستقیم نکنن و غیر مستقیم هم دولت هیئت ایرانی اصرار داره که بگه ما غیر مستقیم هم مذاکره نمی‌کنیم، اگرچه هتلشون درست مقابل هم دیگه است و معلومه که چه داره میگذره، و طرف آمریکایی هم باید ببینند که چه می‌خوان بکنن. نکته اینه که به نظر من میرسه که این مذاکرات به این زودی قرار نیست تمام بشه، مشکلات بسیار هستند و پیچیده هم هستند، خیلی از این مشکلات فنی هن در ارتباط با محدودیت هایی که برجام برای برنامه هسته‌ای ایران گذاشته بود که ایران از اون محدودیت ها رد شده، مثلا ذخیره اورانیومش خیلی بیشتر از اون چیزی که باید باشه 10 برابر، نمیدونم سطح غنیسازی رو به 20% بردن، اینها همه باید حل بشه. این مثلا ذخیره اورانیوم 20% قرار چی بشه؟ کی قرار اینو اکسیده کنه؟
میکنه، اگر اکسیده کنه اصلا میشه اکسیده کرد، و اگر قراره به خارج فرستاده بشه کی باید بره، کجا بره، کی قراره اینو وارد بکنه، از این صحبت ها. اون طرف هم هزار دست کم میگفته میشه 1500 تحریم هست که دولت ترامپ و کنگره آمریکا، مصوبه کنگره آمریکا و دستورهای اجرایی رئیس جمهور آمریکا هستند که تحریم‌های مختلف هستن، همشون هم هسته‌ای نیستن، بعضی‌هاشون در ارتباط با تروریسم، بعضی‌ها در ارتباط با سپاه پاسداران، بعضی چیزهای دیگه. اینها رو باید روشن کنن که کدوم تحریم‌ها باید برداشته بشه. از این که بگذریم، دولت ایران خیلی مصره که اول آمریکا همه تحریم‌ها رو برداره، راستی آزمایی بشه، و بعد که ایران بهره‌مند شد از برداشته شدن تحریم ها، یعنی نفتش رو صادر کرد و پول نفتش رو پس گرفت، اون موقع برگرده به این توافق هسته‌ای. اسمش هم گذاشتن راستی آزمایی طرف ایرانی. این اتفاقی هم که امروز افتاد به نظر می رسید که در رسانه‌های ایرانی خیلی سر و صدا کرد، اعتراضی که معترضان به حضور ایران در مقامات ایران در نشست‌های این چنینی همیشه بوده، ولی این دفعه یه مقدار خیلی بیشتر از حد سر و صدا کرد. آره، دیدم اینور اونور نوشتن که حمله به هیئت ایرانی ناکام مونده، که درست نیست. اینو در واقع دارن زیاد بزرگ می‌کنن به خاطر مسائل سیاسیشون با اتریش. اون چیزی که میدونیم اتفاق افتاد اینه که بیرون در هتل اون طرفتر با فاصله زیادی یه دی وایستاده بودن، خانمی اونجا چیزی به هیئت میگه، به هیئت میگه وطن فروش، و یه کسی از طرف آقای غریب آبادی هم میگه که برو گم شو، یه همچین حرفی. صحبت حمله نبوده، هیئت ایرانی هیچ وقت در خطر نبود. نکته اینه که هیئت ایرانی نمیخواد در اتریش در مقابل جاهایی که هست یا هیئت ایرانی هستن تظاهراتی صورت بگیره. من یادم حدود یک سال و نیم دو سال پیش زمستان بود، در وین بودیم برای یکی دیگه از همین نشستا، که لحظه آخر خبر شدیم که هیئت ایرانی نمیخواد در جلسه شرکت کنه، و بعد فهمیدیم که علتش هم اینه که ظاهرا خبردار شده بودن که یک عده هیئت جمهوری اسلامی، یک عده در بیرون هتل کوبرگ میخوان تظاهرات کنن، و هیئت ایرانی گفته بود ما حاضر نیستیم کسی تظاهرات بکنه اینا، و مجبور شد هیئت به اصطلاح هماهنگ کننده اتحادیه اروپا که محل نشست رو تغییر بده، بردنش به یه جای دیگه، دفتر اتحادیه اروپا، و بعد اعلام کردن که در کجا هستن. بنابراین نه، بسیار هیچ چیز جدی نبود. این رو هم بگم که طرف آمریکایی بعدش نمیاد اصلا که مذاکره مستقیم انجام بشه. اما اینکه این طرف ایرانیه که مشکل داره با مذاکرات مستقیم. طرف آمریکایی گفتن، بارها گفتن که ما حاضریم مستقیم عمل کنیم، مذاکره کنیم. و همین چند هفته پیش هم قرار بود که دعوت شده بود ایران که در نشست 4+1 به علاوه آمریکا شرکت کنه، که ایران خودداری کرد و گفت من حاضر نیستم پشت یک میز با شما بشین. متشکرم همکارم کسرا ناجی. اجازه بدید من با آقای براتی میزگرد شروع بکنم. آقای براتی، ایران میگفت اروپا منفعل عمل کرده، به خصوص در مقابل آمریکا بعد از خروجش از برجام. آیا اروپا دوباره داره ابتکار عمل رو به دست میگیره؟ نقش اروپا الان چگونه است؟ اروپا اصلا منفعل عمل نکرده، اروپا بسیار فعال بوده و بیشترین کوشش رو کرده. اونطور توازن قوای اقتصادی و سیاسی در دنیا طوری بوده که اروپایی ها هم هیچ اهرمی در دست نداشتن که بتونن با آمریکا فشاری وارد کنن در جهت نگهداری و حفظ برجام به همون شرایطی که بود. الان شاید میتونم من بگم بیشترین کوشش رو چینی ها دارن برای این که آمریکا به برجام برگرده. علت اصلیشون هم همین معاهده، همین توافقنامه 25 ساله است که قرار داد بشه هست، که اینا با تجربه‌ای که از این
برقی کردن قطار تهران مشهد به دست آوردن. بیشتر از 1,800,000,000 دلار سرمایه گذاری اون بود. بعد از 3 سال 4 سال مجبور شدن در ژانویه امسال بیان بیرون، چون بانکی که قرار بود همین کارا رو انجام بده، بانک اکسپورت اند ایمپورت آف چاینا، این بانک همه روابطش با 500 بانک دیگر جهانی به علت تحریم‌های آمریکا قطع شده بود. بنابراین الان هم چین اگر بخواد حرکتی به سوی ایران در جهت قرارداد بکنه، اول باید این تحریم‌ها برداشته شن. اروپایی‌ها هم منافع مشابهی دارن، ولی الان احتمالاً خواست یا علاقه چینی‌ها خیلی بیشتر از اروپایی‌هاست، چون اروپایی‌ها هنوز مشکلات مربوط به موشک ها و حضور منطقه‌ای و تروریسم و غیره هنوز دارن. بله. آیه اسدی زیدآبادی، در ایران هم تیم مذاکره کننده به شدت تحت فشار هست. آقای عراقچی ما می‌بینیم دائم روی حساب اینستاگرامی خودش می‌نویسه که چقدر تحت فشار، دائم مجبور هست که بگه من دارم با رهنمودهای شخص اول مملکت این مذاکرات رو پیش می‌برم. چرا این گونه است؟ این فشار هست کجا میاد؟ ببینید، من فکر میکنم که اگر بخوایم مسئله رو از این بُعد داخلی که شما فرمودید نگاه بکنیم، شاید یه مقداری جریانات سیاسی در ایران به هر حال در آستانه انتخابات غافلگیر شدن از این روندی که مذاکرات میشه گفت شتاب گرفت. یعنی خب ما میدونستیم که به هر حال آمریکا رسما اعلام کرده بود بعد از پایان دولت ترامپ که و بعدان هم هی مکرر اعلام کرد که این سیاست فشار حداکثری رو کنار میذاره و اون شکست خورده میدونه و تاکید میکرد که برجام رو به عنوان یک پلتفرمی که میتونه هم خودش به هر حال منافع آمریکا رو تامین بکنه و متحدانش و همین که برای مذاکرات بعدی در نظر بگیره، این رو قبول داشت. ایران هم که هم رهبری و هم رئیس جمهور آقای روحانی این رو ذکر کردن که ایران بلافاصله میتونه برگرده. البته آقای روحانی خیلی با شدت و حدت بیشتر این رو تاکید میکرد، حتی من یه بار شنیدم که میگفت ایران یک ساعت هم میتونه برگرده، که حالا به لحاظ فنی ایران نمیتونه این تعهدات رو انجام بده. من در مجموع فکر میکنم که اتفاقی که افتاده اینه که همه منتظر این بودن که این مذاکرات و این برون رفت از وضع بن‌بست کنونی که دو طرف در واقع یه چیز رو میخواستن و عمل در علن این رو اعلام میکردن که ما حاضریم که به اون پیمان قبلی برگردیم و تعهداتمون رو اجرا بکنیم. البته آمریکا شاید یه مقداری در مورد تحریم ها خیلی صریح صحبت نمیکرد تا امروز، که البته خب مثلا دیدیم آقای رابرت مالی خیلی صریح تر صحبت کرد. امیدوارم که ما آقای اسدی زیدآبادی رو ارتباطمون رو قطع دست نداده باشیم. من برمیگردم با آقای براتی ادامه میدم تا بلکه اون ارتباط برقرار بشه. آقای براتی، صحبت هایی رو که دیگران هم کردن شنیدید، فکر میکنید چقدر الان واقعا دست ها باز هست برای بازگشت به برجام با توجه به همین مشکلات فنی که وجود داره؟ آقای گروسی هم در تهران رفته بود و گفته بود که ما نگران شیوه هایی هستیم که ایران داره در برنامه هسته‌ایش به کار میبره، مثلا از اورانیوم در بعضی سایت ها صحبت کرده بود که وجود داره و میخواستن بدونن که اونها چی است. آیا اساسا روشن هست که نقطه شروع کجاست؟ آیا ایران و کشورهای برجام با هم دیگه در یک نقطه مشترکی برای آغاز این دارند یا نه؟ بله، نقطه مشترک خب همه این هست که میخوان برگردن به وضع پیشین، اما اون وضع پیشین اصلا دیگر وجود نداره. جمهوری اسلامی اون وضع پیشین رو ترک کرده با سانتریفوژهای جدید، با غنی‌سازی و حجم خیلی زیاد، با فعالیت‌های دیگری که داشته. حالا به یه نکته دیگه بعداً می‌رسیم. و آمریکا هم در این میان اتفاقات خیلی زیادی افتاده. تمامی دوران آقای اوباما ایشون مجبور بود که هر 6 ماه یک بار به کنگره اعلام بکنه به کدام دلیلی امنیت آمریکا ایجاب میکنه که رئیس جمهور این تحریما رو تعلیق بکنه. این مسئله در دسامبر 2016 تمام شد. در ژانویه 2017 قانونی به نام قانون کاتسا
در کنگره و سنای آمریکا تصویب شد که تمامی مسائلی که مربوط به تروریسم، مسائل موشک‌ها، حضور منطقه‌ای و غیره میشه، اینها پایه‌ای شد برای این مسئله‌ای که همکارتون گفتن 1500 نوع تحریم جدید اونجا انجام. این قانون وجود داره، اصلا رئیس جمهور آمریکا نمیتونه فراسوی این قانون عمل کنه. حالا تحریم‌های گذشته هم وجود داشته، یعنی مسئله خاص وجود داره، مسئله فقط تکنیکی نیست، مسئله حتی بیشتر از سیاسی است. در این میان کشورها به ویژه انگلستان و آمریکا اطلاعاتی دارن که این رو تحت عنوانی اینکه ایران تحقیقاتی در زمینه فعالیت‌های هسته‌ای انجام داده که منظورشون این است که جمهوری اسلامی در پی تحقیقاتی در پی انفجار هسته‌ای بوده، این تحقیقات رو، این کارها رو در سالهای بعد از 2003 4 5 6 7 انجام داده. این رو هنوز روی میز نگذاشتن ولی این رو خواهند آورد. الان بنا به این که چقدر جمهوری اسلامی همراهی کنه، ممکنه که اونها حتی صرف نظر کنن از اینکه مسائل جدیدی رو اضافه بکنن، ولی اگر جمهوری اسلامی همکاری لازم رو نکنه، اون وقت مسائل جدیدی روی میز خواهد آمد که به نظر من نتیجهش این خواهد شد که برجام در کل مورد سوال قرار بگیره. این خطری است که الان وجود داره و جمهوری اسلامی فکر میکنم واقفه به این خطر. خوشبختانه آقای اسدی زیدآبادی برگشتن. آقای اسدی زیدآبادی، برگردیم به همون بحث، اینکه دولت چرا اینقدر تحت فشار هست برای این مذاکرات. من چند شب پیش در یک اتاقی در کلاب هاست که آقای ظریف اومده بود و اونجا صحبت میکرد، دست کم 3 بار 4 بار من در شنوندگان اون جلسه بودم، شنیدم که اشاره میکرد به گاندو و اینکه گاندوی دو چقدر تیم مذاکره کننده ایران رو تحت فشار میگذاره در افکار عمومی در داخل ایران. آیا اساساً به نظر شما عزمی در حکومت وجود داره که هرچه سریعتر این پرونده به نتیجه برسه؟ چون همونطور که آقای براتی گفتن، هرچی جلوتر بریم ممکنه که مسائل دیگری ایجاد بشه. حالا من نمیدونم که تا کجای صحبت من دفعه پیش شما شنیدید، اما این رو میخوام عرض کنم که این روند جدید در واقع یک غافلگیری به وجود آورده، چون با توجه به تجربه سال 91 که خب به هر حال آمریکا اون موقع خیلی مایل بود به مذاکره، و اما موقعی که مذاکرات هم شروع شده بود در عمان، موقعی که به انتخابات رسید اونها دست نگه داشتن و شاید الان خیلی‌ها باز فکر می‌کردن که منطقی‌تر اینه که مثلا آمریکا دست نگه داره تا ببینه که با چه دولتی در آینده میخواد مذاکره بکنه، و شاید خیلی از جریانات و اصولگرا در ایران هم روی این حساب کرده بودن که به عنوان در واقع یک دولت بازنده میتونن روحانی رو بذارن کنار و این یک مزیت انتخاباتی براشون باشه. اما روی کردی که آمریکا نشون داد، گرچه امروز هم آقای رابرت مالی میگفت که اصلا خیلی مسئله مهمی از نظر ما نبوده این مسئله که بخوایم با دولت فعلی صحبت بکنیم یا دولت آینده، اما این اهمیت داره و من فکر می‌کنم که این یک تصمیم استراتژیکیه که ببینید در آمریکا گرفته شده. آقای اسدی زیدآبادی، اهمیت برای کی داره؟ برای دولت حال حاضر ایران داره یا برای کلا برای مذاکره کنندگان؟ چون برای خیلی‌ها در غرب مسئله اینه که می‌دونند تصمیم گیرنده نهایی در ایران خود بیت رهبری هست و شخص رهبر جمهوری اسلامی، بنابراین چرا باید اهمیتی داشته باشه که با این دولت مذاکره کنه؟ اهمیت داره، اهمیتش از این جهت همین سر و صدایی که شما این روزا میشنوید، چون که ببینید یک چیزی که در مذاکره الان معلوم هست، من برخلاف جناب آقای دکتر براتی که گفتن که شاید فراتر از سیاست هم حتی باشه، من فکر میکنم که این مذاکرات آنچنانی که در دورهای قبل و شکل‌گیری برجام بود اون مقدار سختی‌ها رو نداشته باشه. حتی از لحاظ تکنیکی هم اون موقع ایران خیلی به هر حال برنامه‌اش از لحاظ هسته‌ای جلوتر بود و راهکار براش پیدا شد. الان دو طرف اعلام کردن رسماً و حتی بالاخره رهبری که در ایران همیشه موضع تندتری رو نسبت به دولت هم حتی میگیره، اعلام کرده که اگر اونها به تعهدشون برگردن ما به تعهدمون برمیگردیم. بنابراین
متاسفانه تا به نقطه حساس میرسن آقای اسدی زیدآبادی، صحبتشون قطع میشه، خیلی بد هست. من بذارید باز از شما با شما ادامه بدیم جناب برتی. این قضیه، این که حالا سختی کار رو میدونیم، ولی عزم دولت بایدن فقط به خودش هم مربوط نمیشه. میدونیم که در آمریکا هم به هر حال دولت بایدن درگیر هست با مسائلی که مسائل روز آمریکاست، از جمله مثلا قضیه کرونا و اینکه نیاز داره به اینکه کنگره باهاش همراه باشه برای تصمیماتی که در اون زمینه میخواد بگیره. آیا اونها آماده هستند که به ایران در واقع به نوعی اونطور که حالا در آمریکا گفته میشه امتیاز بدن، اون چیزی که ایران میخواد رو انجام بدن برای اینکه ایران برگرده به برجام؟ بله، آقای بایدن حتما تمایل به این مسئله داره، ولی آقای پرزیدنت ترامپ واقعیت‌هایی رو وارد صحنه سیاست و قانون‌گذاری کرد که آقای بایدن فارغ از اونها نمیتونه عمل کنه. بایدن در حقیقت ادامه سیاست ترامپ خواهد بود به نحو سازشکارانه‌ای. این فکر رو دارن که ایشون این کار رو انجام بدن، راه‌هایی میخواد برای این. شاید اون چیزی که الان نزدیکترین راه برای آقای بایدن باشه که گامی به سوی تمایلات ایران بردارن این است که فارغ از این که کی به کلی به برجام برمیگرده یا نمیگرده، زمینه ایجاد کنن برای آزادسازی چیزی در حدود 70 میلیارد دلار جمهوری اسلامی پولهای مسدود شده در کشورهای گوناگون دنیا داره. اگر یک سوم از این پولها آزاد بشه و از طریق روابط عادی بانکی بتونه مورد مصرف جمهوری اسلامی قرار بگیره، فکر میکنم بخش بزرگ مشکل حل شده و جمهوری اسلامی بر سر بقیه مسائل با آمریکا راهی پیدا خواهد کرد. جناب برتی چقدر به این نقطه نزدیکیم؟ چون قبلا هم دیدیم مذاکراتی در کره جنوبی بود برای بازگرداندن بخشی از پول ایران که اونجا بلوکه شده. چقدر نزدیکیم به این نقطه که ایران بتونه بخشی از این طلبهاشو پس بگیره؟ نزدیک نیستیم. اصلا نزدیک نیستیم. این هم اهرمی است که دولت بایدن میدونه که جمهوری اسلامی در چه شرایط بد اقتصادی هست، وضع معیشتی مردم در چه وضعی است، آمادگی مردم برای طغیان، برای قیام در چه شرایطی هست، چگونه ممکنه اینها رو اونا هم میدونن. به همین دلیل هم هیچ عجله‌ای ندارن در اینکه واقعا فوراً به اون نقطه برسن. این بستگی به این داره که جمهوری اسلامی واقعا به خصوص در اون چیزی که مورد نظر اروپایی و آمریکا هست، در زمینهای سیاسی دیگر، اون چیزی که مربوط به حزب الله لبنان میشه، به سوریه میشه، به عراق میشه، الان مسئله افغانستان اضافه شده، آمریکا میخواد به هر نحو و قیمتی هست از افغانستان بیاد بیرون، احتیاج به همکاری جمهوری اسلامی داره. روابطی که الان جمهوری اسلامی با طالبان آغاز کرده، از این روابط میخواد استفاده کنه. همه اینا بستگی به این داره که جمهوری اسلامی چقدر همراهی کنه در زمینهای سیاسی. اگر همراهی لازم رو انجام بده، به نظر من آمریکا خیلی به سرعت کمکهایی خواهد کرد که جمهوری اسلامی از این وضع بیرون بیاد. شما فرمودید که اروپا هیچ وقت منفعل نبوده، اما در سالهای اخیر کمتر مقامی در اروپا به جز یک در واقع جملات تکراری که گفته میشد در مورد اینکه ما نگرانی هایی داریم در مورد پرونده موشکی ایران و همینطور حضور منطقه‌ای ایران و همینطور علاقمند بودن که برجام باقی بمونه، چیز دیگری آنچنان نشنیدیم. این که میفرمایید که اینها منفعل نبودن رو میشه مقدار بیشتر باز بکنید که به چه شکلی؟ اینها منفعل نبودن. مسئله مشکل اصلی این بود که پرزیدنت ترامپ اصلا اروپایی ها رو در صحنه سیاسی به بازی نمی گیره. با اروپا رفتاری می کرد مثل که اروپا مستعمره سیاسی ایالات متحده آمریکاست. در یه همچین رفتاری اصلا به تمام کوشش هایی که اینها کردن در جهت به راه انداختن سازوکار مالی، کوشش هایی که ژاپنی ها کردن، سوئیسی ها کردن، همه به ویژه با حمایت و خاص آلمانی ها انجام میگیره. آلمانی ها بیشترین کوشش رو در این جهت انجام دادن، ولی به هیچ نحوی نتونستن با سیاست آقای ترامپ مقابله بکنن و آقای ترامپ واقعا مانع بزرگی بود برای این مسئله، نه فقط در این زمینه، بلکه پیمان آتلانتیک شمالی رو هم آقای ترامپ مورد سوال قرار داد. مسائل دفاعی کشورهای اروپایی مورد سوال قرار گرفت. یعنی در یک مجموعه
طوری آقای ترامپ اروپا را کنار گذاشت که مسئله برجام در این میان دیگه گم شده بود. اگر که متاسفانه ارتباط ما با آقای اسدی زیدآبادی به طور کل قطع شد، متاسفانه مشکلی هست که با خطهای ایران همیشه داریم. این سوال رو از شما بپرسم، شما نظرتون چیه در مورد این مذاکراتی که گفته میشه در جریان هست؟ آیا آمریکا علاقمند هست که با همین دولت به نتیجه برسه؟ شما فکر میکنید برای آمریکا فرق چندانی نداره که چه دولتی در ایران سر کار بیاد و شاید اساساً علاقمندیش بیشتر باشه با دولتی مذاکره بکنه که مستقیم با بیت رهبری در تماس هست و به قول معروف دولت جوان انقلابی آینده؟ خب آقای بایدن هم میدونه که اگر همین امروز آمریکا به همه تعهدات برجامیش برگرده، بله، جمهوری اسلامی امکان این رو نخواهد داشت که به تعهداش عمل کنه. شرایطی پیش اومده در اینجا، بردن سانتریفیوژها، بله، از روی زمین به زیر زمین، هزار و یک مسئله جدید اینجا پیدا شده که برای رفع اونها کار زیادی جمهوری اسلامی لازم داره. و همین دلیل هم برای آمریکا الان ما فکر می‌کنم خود به خود این مذاکرات 5-6-7-8 ماه طول خواهد کشید. خوشبختانه آقای اسدی زیدآبادی برگشتن. آقای اسدی زیدآبادی، اون جواب رو اگه بتونید تکمیل کنید، یکی دو دقیقه بیشتر وقت نداریم. بله، خواهی میکنم به خاطر کیفیت اینترنت. من نکتم همینه که این به هر حال خیلی مرتبط شده با مسئله انتخابات در ایران و ایران به نظرم میرسه که برای طرف غرب معلومه که ایران در حد برجام آنچه چیزی که گفته رو حاضر برگرده و این هم به نظرم خیلی طول نخواهد کشید. آمریکا هم به این نتیجه رسیده که فعلا مسئله موشک و حضور منطقه ایران هم که در عمل کاهش پیدا کرده و خیلی الان مسئله ساز نیست. و یک نکته دیگه‌ای که آمریکا داره، حضور سایر در واقع شرکای منطقه‌ایش در مذاکرات. من فکر کنم فعلا این دو طرف این مسئله رو پذیرفتن که این مذاکرات انجام بشه و بازگشت به برجام اتفاق بیفته به اون تعهدات و بعد از اون حالا ببینن چی میشه. البته خب به هر حال این روی کردی که در سیاست خارجی اصلا خود برجام هم بر این اساس بود که حالا بریم داخل مذاکرات تا ببینیم که به چه و کجا خواهیم رسید، ایرادی بود که به هر حال از قبل هم بود و الان هم میتونه داشته باشه. ولی به نظرم میرسه که آمریکا خیلی اون تاکیدش که ما حتما باید در مورد موشک صحبت بکنیم وگرنه هیچ برجامی وجود نداره رو کنار گذاشته. ایران هم راهکارهای پیدا خواهد کرد برای اینکه این مسئله گام به گام رو به هر حال به شکلی که حرفش رو هم پس نگرفته باشه بتونه به تعهداتش برگرده. ممنونم آقای اسدی زیدآبادی. من خیلی عذرخواهی میکنم، متاسفانه کیفیت خوب نداشتیم با خط آقای اسدی زیدآبادی. و ممنونم از شما آقای دکتر براتی، ممنونم که در این بحث شرکت کردید و از شما هم همینطور متشکرم. میتونید برنامه رو روی یوتیوب یک بار دیگه ببینید یا به صورت صوتی بشنوید. شب روزتون خوش.